به نام خدا سلام عرض می کنم. مانیتوری که میبینید اکسفیژن مدل XL 19S از مانیتورهایی که مدار پاور داخلش با آداپتور کار میکنه. آداپتورشون دم دست نبود، با منبع تغذیه خدمتتون تست میکنم. این 12 ولت 2 آمپر دوستان، این جک ورودی آداپتوره. منبع تغذیه رو 12 ولت فیکس میکنم و تست بکنیم این مشکل است. آداپتور الان رفت استاندبای، آمپرش هم دیده میشه، الان آمپر نمیکشه. با عمل پاور حدود 3 دهم آمپر میکشه و همونطور که میبینید تصویر نداره. خب این در حالی که الان به آداپتور به استندبای میره، به خاطر این است که کابل دیتا ازش قطعه. من کابل دیتا رو از این اجازه بدید از این مانیتور بگیرم و این مانیتور اکسفیژن وصل کنم. خب در این حالت دیگه اگر به استندبای نرفت، یعنی مین بورد داره کار رو درست انجام، کار طبیعیش انجام میده. و همونطور که می‌بینید در حالت پاور باقی موند و آمپر هم مقدار بیشتر از 3 دهم به 35 صدا 50 میلی آمپر بیشتر در جریان میشه. این نشون دهنده کار مین بورده. در این حالت ها احتمال هست مشکل از بکلایت باشه، ممکن است از پروگرام آیسی بایوسش باشه. روش ساده ای است برای تشخیص این مورد. روی همه تون احتمالاً این مورد رو میدونید، روی صفحه نمایش باید نور بگیرید. اگر در پس زمین تصویر دیده شد، مشکل از بکلایته و الا باید باز کنیم بررسی بکنیم. خب من الان نوری میگیرم، من اینجا بکنم دیده بشه، نه الان پس زمینه تصویر دارم. پس کاملا مشخص است که مشکل از بکلایت. مانیتور رو باز میکنیم و مقدار بکلایت و خود بکلایت رو تست میکنیم. در مورد باز کردن قاب پشت مانیتور بالاخره که روشی داره. من به این روش باز میکنم از پایین، قسمت پایینه. حتی میتونید پایرم در بیارید، ولی من خود پایرم در نمیارم. از این قسمت درز با وسیله تیز و محکمی مثل کارت استفاده میکنم، چون بعضی از لبه بالا شروع میکنم. اینا بعضیشون که برای اولین بار داره باز میشه، قسمت بالا لپر میشه و مشخص میشه. معمولا من از قسمت پایین باز میکنم که بعداً زیادم فشاری بهش اومد مشخص نمیشه. همینش به سمت قاب پشت فشار بدید. همین ترتیب سمتی که باز شد اینجا که LVDS رو از این قسمت در میده که مقدار آزاد بشه.
صفحه نمایشمونه، مین بوردمونه که فیش کابل LVDS دوستان. اینم بورد که سویچ، دکمه سویچ. خب اینا رو از این قسمت برمی‌دارم که بتونیم کاملا از آب درش بیاریم. چند تا پیش داره، اینا رو هم پیچه رو باز میکنیم، مینو دست میگیریم. اینم که صفحه نمایشمون، نمایشگر ADD 19 اینجا دوستان. با همینطوری که میبینید رو میز مدار دست گرفتیم مین رو. یه توضیح مختصر خدمتتون در مورد مین میدم. این بخش تغذیه مینه، جک آداپتور، این IC 5 ولتمون همچین پیچشه و این هم رگولاتور 3 و 3. IC مرکزیمون IC بایوس و کریستال. در این وسط بخش سیگنال است و بورد قسمتی که ما روش میخوایم الان به اصطلاح کار بکنیم بخش بکلایته. کاری که اینجا میخوایم انجام بدیم به این صورت دوستان، میخوایم تشخیص بدیم که ایراد از مدار تغذیه بکلایت هست، از مبطل بکلایت هست یا از خود بکلایت که در این قسمت قرار داریم. چون میدونید که باز کردن پنل کار مشکلی ریسکیه، میتونه تیکان خود شیشش آسیب ببینید. اینا روش ساده‌ای هست دوستان، من الان خدمتتون عملا نشون میدم. بذارید من این زیر برگ کاغذ رو بذارم. شما میخوایم ولتاژ بس کنیم، بدن فلزی اتصال نکنه و 12 ولت رو اینجا بس میکنم و ابتدا خاموش میکنم.